اشتین راجع بخیری؟ شو سلامتی. سلام شما خیری. بسیار خوش آمدی. فامیل خوب بودن؟ شکر زنده باشین. زنده باشین. قرار از مزاحمت براری بود که اومدم به خدمت شما که همین پولایی که شما دست برار خصوص خدا دادین به حساب مزاربت که گاو گوسپند خریده همینا چند فایده شما نه؟ خب اینا دیگه فایده ما همینه که گاهی برای ما ماسودوغی از ده میارم دیگه سال یک گوساله هم برای ما میارم دیگه بعض وقتا یک بوزی گوسپند چیزی هم برای ما میارم از اینجا. ای لالا کله شما کار نمیکنه لالا یک ذره کله شما کار نمیکنه این که نشون بزی نشون که بشکی با ما یک بشک ماست به شما میارم یک بشک شیر میارم او گوانگه به سال یک مرتبه بزای نصفی که حق خود طرف میشه نصف دیگه به شما میونه که هم 10,000 حق شما بشه یا نشه برارمه از این که این بچه شما فعلا هیچ کسب کار نداره نصف روز مکتب میره شما یک کار کنید این پولکا خور از او بستونید اون خسوربوری میں باور کنید 4 لگری به پول دیشتک 4 لگری به پول دیشتک برفته همین کار باسکل از ویش باسکل می آورد به اینجا دکون گرفته بود بخواه فهمیدین؟ سلام و علیکم با خود دکون گرفته بود کنتینر بس از اینجا واسه همین 4 لگری پیانه یک سال میشن 20-25 لگری به سرمایه داره قراره که این پول کار بستونک تعریفی پول همه دارم برو همدیگر میکنیم میرم از برم دارم از جوا میرم باسکل من دارم میارم کنتینر بس عباس نقرا به دکون میشم دکونی میگیرم خدا واسه بچه تو نیست روز مکتب خوره چیزی تو هم بشه مرم بشه برارم بهترین کار کاش که وقت‌ها همین گپ می‌زدی. الان 5 لخ خونج بند کردم میگم برات گاو گوسپند خریده. خب احوال لگن که سر وقته برارم چی فرق میکنه؟ احوال سر وقته. میگه میره اول از بگی تازیه. خوبه راست میگه این خوب کاریه دیگه. عباس قرار همون جیب هم دکون بشین نگاه میکنی همون جیب رو تا باشم 100 تا 4 تا باسکل ببرشی یک باسکل 500 میمونی یک 800 میمونی یک 1000 پوند دیگر نگاه میکنی رو 2000 روپیه نشه به این پولی که شما بند میکنین با برج 20000 بعد بالا این پول شما برای شما کار میشه حالا که پولار بالا گاو گوسپند داده این خب کار پولا ما خوانال بند ما کجا انال پول بیارم باز برارم این خب کاری نداره برو بری به گلال امین گوسپندا گوار بفروش کمام تا وقتی اون خونه خودیار کنم اون خب بری این خب کاری نداره آشین گوسپندا گوار بردار برو با گنج به هفته 2 روز گنجه بفروشه پولا تو بردار بیاره تاون کنه میگم فرق تاون که 5000 10000 تاونه بیشتر از دیگه نه که تاون نمیکنه او جنس شما گاو گوسپندا شما والله خوب فکر کردی میرم بریم میگم هم گاو گوسپندا رو ببره بفروشه یا ورداره یا ببره بفروشه با گنج ببره با گنج اونا رو بفروشه بعد از بیاره خلاص پول کامور بده ما خو عباس شما وظیفه خوردارم شکر برج 20000 میاره الان تو خوشی خودت کپاخو کار کنی همین کسبه که اینا گفتم همین کاره که اینا گفتم راه بندازم بابا از اینکه گوسفند کرده خوبی تر میرم پیش پیش گاوا میرم که گار دستم کلا میگه برو پیش گاوا نیا یک گوساله ما شد 10000 روپیه راست میگی ما از اینکه تو کمونه بیتره این باسکت فروشی ما اختیار است که همین گاو گوسپند شریکیم اختیار از اون ندارم چه یک میره به سیاست میکنم با کله پولا خورم بستونه خود کاکا خو میرم باسکت فروشی کنم خوب گپیه راست میگی لالا دیگه الان خود چون فقط همین پولکا خوران 1 روز 2 روز 3 روز 5 روز تا آخر هفته پولا خور مکمل جمع جور کنیم بیاریم بدیم به دستم که ما بخدم برم خود خصوصی خامت میرم او کامت میره با بار میاره با ما یک کنتین بار بخره دکون قراره که میگیرم عباس هم بیا بشینم دکون خیلی خوب گپ زدی برارم چی رقم بعد گپ گفتم خیلی خوب گپ زدی خب ما خدمت نداری برارم بچه گپ من دست به کار میشه بیخی گپ برو بره کار خدمتی کجا میری چاش دوار قربان شما میرم کار دارم با شهر کمک کار دارم بخیر خدا عباس خدا کاکا تو خوب فکری داره کاش که از اول این مشوره برای من میدن چه خوبه هیرات چکه
تخت قبرستان نکن. زینب زینبای که شای دخترای ما چشمک می پرانم به سوی ما نمیای. زینب زینبای که شای دخترای ما چشمک می پرانم به سوی ما نمیای. الا دختر نشو بزین بالا به بالای سر ملا و تالا. بیا زیارت کنیم شیر خدا را خدا کامیاب کنه همگی ما را. زینب زینبای که شای دخترای چشمک میپرانم. بیایی بابا. عباس بره. به به مونده نباشی گیلک. به خیری سلامتی. سلامت باشین زنده باشین. قرار گسپندار اینجا به سایه خیلی دادی خود تو اینجا قرار چهار بیتی بخو میخونی. چیکار کنیم؟ برفتم اینا سیر کردم اینا که چاقم نشده. این چی رقمه؟ نه علف نیه. خوب بلیا. این گو نبود. گو چی رقمه؟ او هم چاق شده یا نه؟ گو زیده که به سرای گسالگک او هم به حساب چیزه. او هم دیگه من اولنگ بسته. خوب گه بزی پیار تو با کجایه؟ کی؟ پیار تو پیار من فکر کنم اگر اشتباه نکنم امرو فعله هم خودی همسایه کاکشی داره. خوب حالا من کار دارم کار عاجل دارم از شهر به همین خاطر آمدم. مگر ببریم پیش پیار خود یک چند دقیقه یک چند کلمه گپ دارم خودم. چی میگی مثلا بگین که من کار دارم با اونجا برو میگم بریم. خوانال من اینجا گوشپندار یله دام ما برم. خیلی دوره یعنی؟ خیلی دوره. شاید از اینجا کمال حساب نکنه. مثلا شما بگیم یک بگیم ای پالیه. شما بگیم ای پالیه. ای پالیه. خب ای پالیه یک. ای پالیه یک. خب تا بزرگ پل از اون مرتکه برسته شاید 100 تا پل باشه. 100 تا پل؟ خیلی دوره. بله بابا پیشیو. چه کنیم؟ من نمیتونم. ما این عباس بسته که ما برم. اگه عباس همینجا پیش گسپندو بشینه خوب میشه که تو بری چون ما بلد نمیشه. ما وازی بریم بلد نمیشیم. ما و تو هم یک دقیقه میریم پیش پیار تو قرار کرده با پس میاییم. ماما جو میفهمی که چند 100 تا پل را دوره. 100 تا پل از اینجا حساب کنی شما تا به پیش بیار منه دوره را. خود دور باشه. ما و تو که پیاده نمیریم که پیاده بریم. با چی میریم؟ اون موتر آوردم با موتر میریم قرار که زودی پس میاییم. را موتر هست؟ را موتر است. موتر داریم؟ ایشته نداریم. موتر میده ما موتر نمیبینی موتره؟ کمی ای کنم. موتر یاد داری؟ اگه یاد داشته باشی میدم به دست تو فدای سر تو. بره چو خو گیله همینجا بشه. بله گوسپنده هست که به خیلی ها مردم نره. خب چیز نره. راست میگه متوجه گوسپنده باش. بله بابا مونده نباشین. زنده باشی. سلام علیکم کاکا شاگل مونده نباشی. بخیر سلامت ان شاء الله. خیر خیریت یار خوب ان شاء الله میشن.
شکر بخیری. سلامت باشید. یار خوبه. سلامت شما چه خوب بدم. شکر خدا شما خیریت. الحمدلله شکر زنده باشید. سلامت باشید. چه کار میکنی؟ گفتن پیش گیله که گوسفندا پیش عباس بچی از اینا بیامدن گفتم من برم پیش بیار تو که کمک کار دارم من کار ضروری انا گفتم که خوب بیام من با موتور نوونه موتور نونجگای موتور سی کنیشته موتور سیای بابا تا به اینجی ما آوردم خو یاد داری گل هر بابا شبیه تو می آوردم مثل جد بری را میره جرمر یاد گرفته. یاد گرفته ما دیگه عوض که شما موتور بدم دست خوش خوش موتورون هم باشه یاد گرفته. سنگی لگو سن ما خیلیت جان جلو خوب خیلیت تیر هستیم سلامت باشید راستی گوسفندا چیکار کردی کدی نه پیش بچی از اینایه پیش عباسه. خیریت بود خیریت هم یک کار ضروری داشتم برای شما یک چند دقیقه بیایم همون سایه درخت بشینیم. خوبه بله بفرم ماما شاگور همین گونیر بالا کنیم خودم با شما بریم. خوبه خوب بسیار خوش آمدین. زنده باشیم کاکا شاگل. سلامت باشین. چی عجب وزید دیمور قدم رنجه کردین. از ما عجب گاهی میایم خبر میگیریم از شما. نام خدا گوسفندا هم خوب شده. تلوال هسته. یعنی برفتم ولی سر گوسفندا بدیدی. سر گوسفندا. گو هم خوبه گو اردو گو خوبه. اونا هم چاق شده. دیگه زحمت میکشین دیگه. واقعا زحمت میکشیم شما. انال یک گپی هستن نمیدی ما هم برای شما بگم که به یک مشکلی ما گیر کردیم. او چی مشکل؟ خیریت باشه خوبه. همین برار ما که خبر داریم عروسی کرده. ولیو جا ما خیلی تنگه. هنی برار ما هم فعلا به خونه خسرخ میشینه. حال شیله شده میگه که همین طبق دیگر هم بگیریم بسازیم که بیام به شیشتنی بیام. ما گفتم حالا پولی به کجا؟ هم پولی که داشتم که اینا رو بند کردم که گوسفند چیزی خریدم اون بده پیش کاکا شاگله. حالا بیام و پیش شما گفتم که اگه همینا رو ور داریم شما خیلی خوب میشه. همین پول کامر بدیم که بالا همین خونه مصرف کنم همین طبق دیگر هم رخت کنم که بیای برارک ما همونجا بشینه. خیانه شما فکر کنین که ما در زار زحمت کشیدیم. حالا که ما پول هم ندارم کاش که پول داشتیم شما پول میدادم پولا شما میدادم. اینا رشته کنیم شما تو مشکل خوردیم. اینا رو کار بکنیم شما فقط اگه خود شما پول نداریم ور نمیداریم اینا رو ببریم هم گنج. با خاک 10-20 هزار هم اگه ارزون تر میخرم اینا رو بفروشیم بیاریم که ما پول ضرور به کار داریم. طبق دیگر که زدم دستم و میشه قرار کردم میام دگم مستونم. دگم گو گوسفند اینا اثر رو خودش با پس شروع میکنه. خب پس شما مگه خودم هم کاری کنم این روزا چهارشنبه گنج و یک شنبه هم گنجه. یک دو گنج میگن خودمون بریم. یک میکن نمیتونه اینا بفروشیم میگی. هیچ گپی نیست. چرا بابا گوسفندا میفروشین؟ میگه ساختمون خوب را میندازونم دیگه پول ندارم میگم ما پول نداریم. گیلک جان ما گوسفندا خیلی مایوم دلجم باش بابا تو پس مثل موتر دارم هیچ گپی نیست. موتر نشد میفروشم اونا رو پس گو گوسفند میخرم میارم من همینجا قرار بچران اونا. ایشته کاکا شاگور. خب مسئله نیه گپی نیه دیگه حالا ما شما که مشکل خورده انگار که مشکل از ما نه چی فرق میکنه. ما و شما خش قوده میگه پانیه بین ما و شما با هستیم خودم انا میگی با پس پولا رو به دست میگه برای شما مستونم گو گوسفند و همه چیز پس هم بوده شروع میکنیم خود شما. ما دیگه فرصت میداشیم تا سر زمستون کار جمع میکردیم که وقت لیندکشی ها او بیترتر بود. جاتنگی مسئله جاتنگی میگم برار موانه جا نداره که بشینیم همین سر ما مگه طبق دیگر بسازم رخت کنم که بیای بشینم اینجا. صحیح شو؟ خوبه گپی. خوب کار امر خدمت برای ما باشه. خوشه میمون ماشین. زنده باشین سلامت باشین با میشه بخیر وقتی و گیلک جان. بله. برای این گوسفندا یله پیش از او بچه نادون پیش گم نشه. امیت میرم تو رم برسونم که برم دیگه رو به طرف شهر. بده کلی. عزیز سرمه تو بری. نگه. نه دیگه. عزیز سرمه ببر. پخته اومه. پخته؟ بده. پخته یاد گرفته رانندگی. هنه گپی نی عزیز سرم باشه. خدا متوجه باشین دیگه. من متوجه هستم پهلوی شیشته هم در دیوالا نزن دیگه. خوبه اوتومات آسونه. بریم گیلک جان. خود راه میره. خداحافظ کاکا شاگور. خداحافظ. من برم کار جا کنم. وای. ماما شاگور. کی بود اینا؟ یاد خیشا بوده. چی میگفتن؟ بیامدن گفتن گوا و گوسفندا خوب بفروشین که واسه که ما هم طبق ساختمان بخورت میکنیم اینجا ما تنگ و چه کار فلان.
انیته. خب این گپ نیه ماما شاگو. هر کس هست زیر سر از اینا رو بالا کرده. بفهمیدین؟ اینا رو ساختمان تیار نمیکنم با خود. یعنی شما یک رای به دست میدین ما چیکار؟ رای امینه، فقط شما پا قربان کنه بگه ما گوار نمیفروشیم خود گوسفندا. رای امینه. این گپ برام بسیار خوب لطفی. ولی اما در یک سال میشه زحمت بکشم. خیر بین. و لبدان رسونه که دریفی فایده کنه اونم با خور فروش کنه. فقط گپ امینه بگه ما نمیفروشیم. این گپ کو شما خوب چیزی میگین. اما اینا خیش هم چیزی گفتن نمیتونم جواب بدینو. من چیزی گفتم برای شما لالا دیگه دل شما. هر رقمی که خود شما میفهمید اون تکونه. دیگه چی گفتن نمیتونم. بریم کم کار بالا.